السلام علیکم دوستا، کل محترم، امید که جور و صحتمند و سلامت باشین دوستا. دودنا پودری دباین خو جنگ کده دوستا، از خاطر که مگه مرا در نام شیشه پودر کس مرا بازی داده یا نفر گرفته. این منج جنجال جاریه دیگه. جوانان در تعداد زیاد در اینجا موجود است در این سوزکی دیگه. بلای جانشم دور شونه حالا کم از رو بلیم نه اما دلای ما یک لغت مزنون بگه دیگه زورم رسید نرسید. خب از دست سو میگرازه کنه ما دغم شد دوستا. جنگ پودری جاریه اون تو خنین یک خالای است خون دیگه سب سب زوم کنو دوستا میگرنین شما اونجی خالای کی پودری است. یک چند در پیش از این نفر کسته پودر خریده بوده. بعضی نفر در جای پودر را بوره را چپ کرده بوده، ذاتی ململ تیر کرده بوده. باز امور در سر سودا کرده 500 روپیه. حالا 2 ساعت کی خالای جاغیزو گرفته از جاغیزو پودر سوداگر که تو مرا مالی خراب داده، پیسه را پس کشیده. هرچی که ما میگه اعلان کو اعلان نه دیگه. آدرس بلدهشون بگم که روی در روی دکان استان اینجا، روی در روی سهر پیسی و منج بله روی علیاباد از بله رود کرانی کتاب میشی گاه منج سکول زال بود سوزکی شاب میگه دیگه. شما خودتون میگردین بود یکم گفتشی ترس بخوری از جان که گو سوچا موچا دادش مور نزنه دیگه. گو دنیش مگه نمبر پلیس در گیره دمور آزام میشه دک زنگ ده این مردارا بای جمع کنه بود دیگه. مو خو یا کامنت کنین همینجا گو نمبر پلیس تانه بروری را درین گلاوال کنین مو غمم زیاد دور بود. جوانان در تعداد زیاد دهی طرفی رو ده برادر دیگه. این می طرف اپڈیٹ شمار میدم دیگه. دوستایی که وایس آف هزاره نیوز بلی یوتیوب سابسکرایب نکده اونجا هم سابسکرایب کد که شما را از مختلف خبرهای جهان و معاشره شما را با خبر کنم. دیگه جنجاله هست دیگه. نه تو لایف خوبان کرده خطا میدیم و بدبختی دوستا در اینجا است که از این پیش اگر بچه ما پودر چارس مختلف چیزا میزد یالی در این زمان کسا خاتونو شروع کده و امی خاتو است در او که زبطه جنجال کده رایی است از خاطر پیسه پودر مودر خو دیگه. کلو خیال کنین که 15 علی قدر زنگ میزنم نمبر 15 ویرومنده ناقی نمبر پلیس بوده او بالش نه دیگه. شما زنگ دهید گودنر که با یا نمبر پلیس را منج میسج کن علی دیگه. هم تو جنجالای دیگه خاطر رای مردکر گرفته پودر سوداگر را مگه تو بوره را چپ کده در ما دنام پودر سودا کده یک چند در پیش دیگه. اون متر جمع جوش هستن میزن جمع خروش دیگه. بلای جانشم دور شونه از این پیش دنام مردکو میزد پودر مودر یا خاتونوم میزنه دیگه. دوخنی چی میشه دیگه با اجازه شم دیگه. و وایس آف هزاره نیوز رو بله یوتیوب هم سبسکرایب کی تا که مور شما را مکمل اپڈیٹ از زیر مور شما دیده بتنه. حالا لایف از این خاطر مهم نمبر پلیس هر چیز زنگ میزنی بل نه اینج رشکاش زیاد شده بس خدا نخواسته گو واقعا نشنه همزی خاطر ما لایف من گفتم دوستا که لایف توق مونه نمبر پلیس اگر در زنگ ده همزی رود علیاباد از پیش سهر پیش و بای می اردو مردار جمع کت بگره دیگه. و سلام وقتشم خوش خداحافظ. حالا امور میسیج کنم بر تانه رو دیگه بلای زود میسیج کو که لایف بند میشه در وقت خوش خداحافظ.